فایده خودشناسی چیه؟ اصلاً خودشناسی چه تأثیری قراره توی زندگی ما بذاره؟ این رو از من بپذیرید که خودشناسی سبب میشه که ابعاد تازه‌ای از شخصیت خودمون رو کشف کنیم و همین یک محرک خوب برای موفق شدنه. برای رسیدن به درجات بالایی از خودشناسی یکی از بهترین کارهایی که میشه انجام داد مطالعه کتاب‌های خودشناسی است. توی این ویدیو قراره 10 تا از بهترین کتاب‌های خودشناسی رو معرفی کنیم. بزن بریم. شماره 1 کتاب جاده شخصیت. اولین اثری که قصد معرفی اون رو دارم کاری زیبا از دیوید بروکس هست. توی این کتاب با نگاه روانشناسی پی میبری به این که چرا تو جامعه الان تا این اندازه شهرت، ثروت و غیره اهمیت پیدا کرده و چرا انسان از ارزش‌های بنیادی دور شده. این کتاب بهت کمک میکنه که به اصل خودت برگردی و از چیزی که جامعه به تحمیل کرده فاصله بگیری. شماره 2 هنر شفافیت اندیشیدن. الحق که داشتن طرز فکر سالم و درست یه نعمته. این کتاب یه اثر ارزشمند از رولف دوبلی هست که تو اون راجع به خطاهای رایج بشری صحبت میشه. خطاهایی که متاسفانه بارها و بارها از سوی افراد تکرار میشن. نویسنده این کتاب این اعتقاد رو داره که اگر خیلی از این خطاها رو تشخیص بدیم میتونیم ادعا کنیم که به خودشناسی رسیدیم. چنین اتفاقی نه تنها زندگی رو لذت بخشتر میکنه بلکه زندگی توی جامعه رو هم راحت تر میکنه. شماره 3 اثر لوسیفر. انجام فرایندهای این کتاب تحت تاثیر برخی آزمایش‌های روانشناسی واقعی و حیرت انگیز صورت گرفته که در این آزمایش‌ها تغییر رفتار شیطانی شرکت کننده‌ها به خوبی آنالیز شده. این کتاب میخواد به ما بگه که ما آدما به موقعش هیچ شرمی از انجام کارهای شرورانه نداریم. به بیان بهتر نویسنده تلاش کرده که با نوشتن این کتاب بعد تاریک شخصیت انسان رو به ما نشون بده. تو این کتاب نویسنده به سراغ افراد شرور میره و از ما میپرسه که آیا تمام اینها از ابتدای تولد خودشون فردی بدنیت بودن یا خیر. شماره 4 ایگو دشمن من است. بسیاری از افراد عوامل بیرونی رو مانع رسیدن به موفقیت میدونن، اما حقیقتاً عامل درونی مانع از رسیدن ما به چیزهایی میشه که دلمون میخواد. دقیقاً به همین دلیل نام این کتاب رو ایگو دشمن من است گذاشتن. ایگو دقیقاً عاملیه که مانع از این میشه که چیزی رو یاد بگیریم، چرا که افراد با پی بردن به نیاز یادگیری ناآگاهی هاشون یادشون میفته. دقیقاً همین ایگو باعث میشه افراد از نقد شدن بترسن. به بیان بهتر ایگو از چیزهایی که باعث میشه افراد موفق بشن فراریه. شماره 5 دوباره فکر کن. نوبت به بررسی شاهکار آدام گرانت میرسه. نویسنده توی این کتاب از ما میپرسه که چطوری میشه توی دنیایی که همش داره عوض میشه به سراغ باورهایی بریم که سالها پیش منسوخ شدن. آیا نباید به سراغ نوسازی این افکار بریم؟ گرانت توی این کتاب میگه که همونطور که استفاده از ویندوز 98 دیگه توجیهی نداره، داشتن عقاید سال 1998 هم دیگه قابل توجیه نیست. برای همین باید یاد بگیریم که باورهامون رو از هویتمون جدا کنیم. در واقع این کتاب تلاش میکنه به از بین بردن تعصبات کمک کنه. حالا که تا اینجا یه ویدیو من رو همراهی کردی، ممنون میشم ویدیو رو لایک کنی و اون دکمه سابسکرایب رو بزنی و زنگوله رو هم فعال کنی. مرسی از همراهیت. بریم سراغ ادامه ویدیو. شماره 6 نابخردی های پیش بینی پذیر. خیلی‌ها موقع تصمیم گیری در زندگی فکر میکنن که همه چیز رو تحت کنترل دارن. اما آیا ما تصوری که داریم درسته و داریم عاقلانه تصمیم گیری میکنیم؟ به کمک این کتاب و صحبت‌های نویسنده‌اش پی میبریم که اتفاقاً بسیاری از تصمیم‌های ما غیر عاقلانه هستند و از منطق دور هستند.
این تنها یک ادعا نیست، بلکه نویسنده کتاب با ذکر مثال این موضوع رو به ما یادآور میشه. اون میگه اشتباهات ساده زیادی هستن که همه روزه تکرارشون میکنیم. از نوشیدن قهوه گرفته تا خرید ماشین و انتخاب پارتنر و غیره. شماره 7، پشت پرده ریاکاری. بسیاری از افراد فکر میکنن که آدمی صاف و صادق تلقی میشن، اما بیاید قبول کنیم که ما فقط آب ندیدیم وگرنه شناگر خوبی هستیم. فرقی نداره داریم به کدوم مکان و نهاد نگاه میکنیم. همه پر از افرادی هستن که رفتارهای غیر صادقانه توشون زیاده. توی این کتاب راجع به شخصیت پنهان درون پرداخته میشه. به همین دلیل با یکی از بهترین کتاب‌های خودشناسی روبرو هستیم. شماره 8، وضعیت آخر. شاید شما هم با این جمله بارها روبرو شده باشید که تمام مشکلات بزرگسالی ریشه در دوران کودکی دارن. توی این کتاب هم دقیقاً چنین مشکلی بررسی میشه. این کتاب میگه که توی وجود هر فردی 3 چیز هست. والد درون که از باید و نبایدهای زندگی تشکیل شده. کودک درون که مربوط به احساسات ما به بایدها و نبایدهای زندگی هست و البته بالغ درون که نهادی قضاوتگر برای سنجش درست یا نادرست بودن عملکرد کودک درون هست. به عقیده نویسنده این کتاب هر تصمیمی که ما میگیریم تحت تاثیر 3 عامل فوقه. شماره 9، هنر ظریف اهمیت دادن. برخلاف تصور شما از اسم این کتاب، قرار نیست توی این کتاب درباره ارزش‌های زندگی صحبت بشه، بلکه قراره یاد بگیریم نگرش خودمون درباره زندگی رو عوض کنیم. مارک منسن به زیبایی توی این کتاب نشون میده که ارزش‌های کنونی دنیای ما لازمه به سعادت رسیدن ما نیست. در واقع قرار رخ واقعی زندگی رو توی این کتاب ببینیم. بسیاری از افراد نگاه تحریف شده‌ای به این کتاب دارن، اما انصافاً پر از نکات ارزشمنده. شماره 10، موهبت کامل نبودن. نویسنده کتاب تو اثر با ارزشی که خلق کرده میگه که تعداد بسیاری از افراد رو دیدم که بعد از پذیرش نقص‌های زندگیشون احساس رضایت بهتری پیدا کردن. البته شناختن نقص‌ها کافی نیست و باید یاد بگیری که چطوری خودتو میتونی دوست داشته باشی. تو این کتاب به ما گفته میشه که الان بیشتر از هر زمان دیگری نیاز داریم به خودمون عشق بورزیم. اون هم توی دنیایی که پر از توهین و انتقاد و ترس هست. اگه به دنبال رسیدن به بالاترین درجات خودشناسی هستید، این کتاب بهترین گزینه برای شماست. 10 مورد از بهترین کتب خودشناسی خدمت شما معرفی شد. حالا نوبت شماست که تجربه خودتون از خوندن کتب خودشناسی رو با من در میون بذارید. آیا کتابی هست که باید توی این لیست ذکر میشد و من اونو نگفتم؟ حتما جواب این رو توی کامنت برام بنویسید. بابت همراهی تا پایان این ویدیو از شما ممنون و سپاسگزارم. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایکش کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. پیشنهاد میکنم که ویدیویی روی صفحه رو به هیچ عنوان از دست ندید. تا درود دیگر، بدرود.